گاد این پرنده ها اومده تو. Look at Snowcone. چجوری بکنمش بیرون؟ دادی بیا برو بگیرش. من نمیتونم. Snowcone به فنگ زده. برو بیرون. رفت. نه اون با میاد اونجاست، بعد از اون سوراخ میره بیرون. رفت بالا. نه میره پاش بیرون، میاد پایین میره بیرون. دیگه ولش کن. بسم الله. دیدی دایی اون چجوری؟ کی اومده بود تو خونه؟ هنوز داره دنبالش میگرده. دادی Snowcone خره الاغ پیر.